گرداند. داستانهای قرآنی به طور همیش برای ما درس میدهند. شما بینگرید، ای یک ظلم تاریخی بود. ظلم تاریخی از این نگاه بود که یک مردمی در کوههای سلیمان که در مرز هند آن زمان قرار داشت، که این زمان از مناطق پاکستان به شمار می رود، به نام اوغان یا به نام پشتون یا به نام پتان زندگی می کردند. اگرچه مردمی کمی بودن و کوچک بودن، نام همان مردم را بر بالای یک خطه بزرگ تحمیل کرده شد و نقشه های پلید استعمار، چون که او مردم را دید که این مردم بیرحمترن، او مردم بر همین خطه حاکم گردن. از همان زمان تا این زمان همان مردم حاکمیت دارن. اینجا غرض تعصب نیست. شما یک بار تاریخ را مطالعه بکنید و تعصب را از دیدگاه اسلام مطالعه بکنید، که در حدیث سنن ابی داود تعصب چنین تعریف شده است که انتو عین قومک علی الظلم، قوم خود را بر ظلم اعانت بکنی، این را تعصب گفته می شود. اگر زمانی که ظالم را محکوم بکنی، این را تعصب گفته نمی شود. ظالم به هر لباسی که باشد، از هر قومی که باشد، از هر جغرافیایی که باشد، نام ملا داشته باشد، نام عالم بر سر داشته باشد، لنگی عالم بر سر داشته باشد، ریش بزرگی داشته باشد، ظالم ظالم است. اگر کسی که ظالم را اعانه می کند و در مقابل ظلم استادگی را می کند، به اندازه که توان دارد، الله عز و جل و پیامبرش از او بیزار می شود، همان طوری که در حدیث شریف آمده است. ظلم های علنی که در بازارهای من و شما دیده می شود، ای هم ریشه استعماری دارد. در اسلام عزیز هیچ جایگاهی ندارد. به نام مالیات در اسلام و در فقه حنفی من و شما خصوصا چیزی نیست. ای هم از حلقوم فقیر کش کرده شود، بزور کش کرده شود. دوزی که یک چبلق را از دروازه مسجد دوزی میکنه، ما او را دوز میگویم. دوزی که بر خانه مردم از طرف شب میداره، ما او را دوز میگویم. به افتخار گاه گاه مجرمان را دستگیر میکنیم که موبایل را زده بود، این مجرم باید به جزای جرمش برسد. اما با لباس دولت، با سلاح دولت، در انظار عمومی از نزد یک مسلمانی پولش را به اکراه و به جبر گرفته می شود، یکی بر چند از نظام سابق گرفته می شود، این را ظلم گفته نمی شود؟ ای خودش ظلم علنی است، ظلم تاریخی است. اما آغاز این ظلم از همان استعمارهای سابق شروع شده است که تا امروز هم نمی توانند که خود را از این ظلم خلاص بکنند. انسان آزاد آزادانه زندگی می کند. رفاه و امنیت به این معنا نیست که ما تق و تق را از افغانستان گم کردیم. عامل تق و تق خودمان بودیم، خودمان بس کردیم. لکن مردم آرامش فکری ندارند. یک نفر بیچاره اندک صدای خود را بلند بکند که این ظلم است. تابه های تیار است، تابه مقاومت، تابه داعش، ترق بر بالایش زده میشه، ایره میگوین تابه، بعد از تابه چاپ است. ببر، بزن، بزن، بزن که تا حتی خصیته اینش را آباد نمان. اگر یک جرمی کرده است، چند جرم دیگر را بر بالایش تحمیل بکن. به زوری زدن تحمیل بکن، بزن و بزن و بزن تحمیل بکن. کامره را در دم رویش بگذار، بو که همین چیز را میگویی خوب، اگر نمیگویی میکشمت. او بیچاره به خاطر آنکه جان خود را نجات بدهد، جرم بزرگی را به زبان خودش اقرار میکند. این صحنه های نه تنها آنکه چشم دید، بلکه به طور تواتر به من فقیر رسیده است.
اگر به الله قسم بخورم حانیس نمی شوم که من از مرگ و از هیچ قدرتی در دنیا حراس نمی داشته باشم. علنی گب می زنم و پوسکنده گب می زنم در مقابل ظالم هر کسی که باشد ایستادگی می کنم. من نمی توانم در فردای قیامت در محضر رب العالمین ایستاد شوم و ظالم هم آنجا ایستاد باشد و الله عز و جل من را به همراه ظالم ایستاد بکند و بگوید که ای عبدالشکوری بدبخت، تو چرا صدای خود را بلند نکردی؟